سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد علائم پیش دیابت اطلاعاتی علمی پزشکی رو در اختیارتون بگذاریم. علائم پیش دیابت موضوعی است که این روزها در بسیاری از مردم شایع است. امروز به دلیل سبک زندگی پرخطری که افراد نسبت به گذشته دارند، بیماری دیابت به خوبی شناخته شده و در بین مردم آشناست، اما افراد کمی نسبت به علائم پیش دیابت اون آگاهند. پیش دیابت در واقع حکم کشتار رو داره. زمانی است که شما قند خون بالاتر از حد نرمال دارید اما نیاز به دریافت دارو یا درمان ندارید و نمیتوان گفت که به هیچ شکل از علائم دیابت هم دچار هستید. و در چنین مواقعی است که احتمالاً پزشک از شما میخواد که برای عدم دچار شدن به دیابت از مصرف برخی خوراکی‌ها جلوگیری کرده و یا رژیم غذایی خاصی رو رعایت کنید. و در نظر داشته باشید زمانی که علائم پیش دیابت در فردی ظاهر میشه، اون فرد مستعد ابتلا به دیابت در آینده خواهد بود و احتمالاً در صورتی که دستورات پزشک رو رعایت نکنه در سنین بالاتر به یکی از انواع دیابت مبتلا خواهد شد. اما علائم آزمایشگاهی پیش دیابت چیه؟ زمانی که شما تست قند خون یا آزمایش دیابت میدین، اطلاعاتی رو به دست میارین که بر اساس اون میتونید متوجه بشید آیا به پیش دیابت یا یکی از انواع دیابت دچار هستید یا نه. در چنین شرایطیه که در صورتی که علائم و اطلاعات حاکی از مستعد بودن بدن شما برای ابتلا به دیابت باشه، علائم آزمایشگاهی پیش دیابت رخ داده. در واقع علائم آزمایشگاهی پیش دیابت میتونه نشانه‌هایی از استعداد فرد برای ابتلا به بیماری دیابت نوع اول یا دوم رو به اطلاع برسونه. اگرچه وجود این علائم نیازمند مصرف دارو یا داشتن شرایط کنترلی مانند بیماران دیابتی نیست، اما فردی که علائم آزمایشگاهی پیش دیابت رو مشاهده میکنه باید مواردی رو برای عدم ابتلا به مرض قند رعایت کنه. آزمایش دیابت رو هنگام ناشتا انجام میدن. از این رو افراد دیابتی که قصد سنجش قند خون خودشون رو دارن در هر نوبت از آزمایش باید به صورت ناشتا به آزمایشگاه مراجعه کرده و تست رو انجام بدند. اما چگونه بفهمیم دیابت داریم؟ برخی از علائم رایج میان مبتلایان به این بیماری به شهر زیره. اول، نیاز به دفع ادرار به صورت مکرر به طوری که این وضعیت برای مدت قابل توجهی ماندگار باشه. دوم، احساس تشنگی شدید بدون هیچ گونه توجیه. سوم، عفونت‌های ادراری. و چهارم، کاهش وزن ناگهانی. زمانی که این نشانه ها را در بدنتون مشاهده می کنید، نیاز دارید که به یک پزشک عمومی مراجعه کرده و سپس با انجام یک تست قند خون علائم خودتون رو بررسی کنید. علائم عبارت دیابت خاموش کدام هستند؟ اول، خستگی. دوم، اضافه وزن. سوم، کبودیایی که خوب نمیشن. چهارم، عدم تمرکز. پنجم، اختلال در خواب. و ششم، بروز نقاط تیره روی پوست. در صورتی که همه این علائم همزمان با هم رخ بده، احتمال ابتلا به پیش دیابت بسیار بالاست و شخص باید با انجام آزمایش نسبت به بروز این بیماری اطمینان خاطر حاصل کنه. از اونجایی که پیش دیابت مانند دیابت یک ابتلای قطعی به قند خون محسوب نمیشه، داروهای تجویز شده در اون نیز با دوز داروهای تجویز شده برای بیماران دیابتی متفاوته. میزان مصرف متفورمین در پیش دیابت بنا به علائم آزمایشگاهی موجود برای هر فرد به دستور پزشک متفاوته. این دارو عوارض نیز در پی داره که در صورت مشاهده با داروهای مشابه جایگزین میشه، اما از عوارض رایج و قابل کنترل اون میتونیم به موارد زیر اشاره کرد. اول، بیقراری در خواب. دوم، خواب آلودگی. سوم، عدم توانایی در تمرکز. چهارم، کاهش وزن. پنجم، تهوع. و ششم، معده درد. اما چگونه میتوان با ورزش کردن پیش دیابت رو کنترل کرد؟ داشتن فعالیت بدنی روزانه در صورت تداوم به سوخت و ساز و متابولیسم بدن کمک کرده و راندمان اون رو بالا میبره. لذا مواد قندی مصرف شده در طی روز به صورت طبیعی توسط بدن سوزانده شده و در شریان‌ها جذب نمی شود. از این رو لازم فرد مبتلا به دیابت یا پیش دیابت به طور مکرر به پیاده روی، دویدن یا در صورت توان ورزش‌های مناسب دیگری بپردازه. آیا پیش دیابت حتما به دیابت تبدیل میشه؟
خیر، در صورتی که پیش دیابت رو کنترل کنیم لزوماً به دیابت مبتلا نمیشن، اما اگه نسبت به آن بی‌توجه باشیم احتمالاً به دیابت مبتلا خواهند شد. علائم و نشانه‌های شایع و حتمی دیابت چیه؟ تکرار ادرار، تشنگی و گرسنگی بی‌دلیل و زیاد، خستگی بی‌دلیل و زیاد، تاری دید، تمرکز پایین، خواب آلودگی و کبودی زیاد. مصرف تخم مرغ چه تأثیری بر پیش دیابت داره؟ تخم مرغ ماده غذایی مقوی برای مبتلایان به پیش دیابته، زیرا حاوی کربوهیدراته که قند خون رو بالا نمیبره و به علاوه فرد رو از گرسنگی میرهاند. اکثر دیابتی ها بیماری خود را با متفورمین کنترل میکنن، اما این بیماری مردی نیست که بتوان به صورت خود درمانی اون رو برطرف کرد. لذا هر بیمار مبتلا به پیش دیابت یا انواع دیگر دیابت لازمه تحت درمان و نظارت پزشک متخصص قرار بگیره تا با توجه به شرایط فیزیکی و سلامتی داروها و رژیم غذایی مختص به بیمار کمک بشه. هر یک از خوراکی‌ها و غذاهایی که ما در طول روز مصرف می‌کنیم تأثیرات مختلفی بر روی روند بالا رفتن قند خون ما داره. برخی از اونها به مرور زمان و برخی به سرعت قند خون ما رو افزایش میدن. در این میان شاخصی تحت عنوان گلیسمی وجود داره که میزان این اثر بخشی رو در غذاهای مختلف سنجیده و اطلاعاتی رو برای حفظ سلامت بیماران پیش دیابتی در اختیار ما میذاره. زمانی که گلیسمی غذایی 55 کمتر باشه، این غذا روند رشد قند خون رو به طور آهسته افزایش میده، اما اگر غذایی دارای گلیسمی بیشتر از 70 باشه سریعاً بر روی روند رشد قند خون تاثیر میذاره. برای مثال ماهی ها گلیسمی پایینی دارن، از این رو دیابتی ها به راحتی میتونن اون رو در رژیم غذایی خودشون مصرف کنن. در اینجا جدول گلیسمی رو بررسی میکنیم که در مورد مواد غذایی مختلف مقدار گلیسمی اونها رو درج میکنه. همینطور که در جدول مشاهده میکنید مواد غذایی با شاخص قندی بالا شامل چوب شور، سیب زمینی سفید، برنج قهوه‌ای، برنج سفید، خرما، نان سفید، هندوانه، گندمک، چیپس، ذرت، کلوچه، کیک‌های برنجی، آبنبات و نوشابه‌های گازدار می باشد. اما مواد غذایی با شاخص قند پایین یا گلیسمی پایین شامل گرپفروت، لوبیا سبز، ماست کمچرب، نخود فرنگی، انواع فلفل، دانه سویا، اسفناج، گوجه فرنگی، کدو سبز، بادام زمینی، کنگر فرنگی، مارچوبه، کرم بروکلی، گل کلم، کرفس، گیلاس و خیار می باشد. افراد دیابتی که مواد غذایی و سبزیجات شاخص قندی پایین رو مصرف می کنند به بدنشون اجازه میدن که انرژیشون در مدت زمان طولانی تری حفظ بشه و این انرژی مرتب کم و زیاد نمیشه و افت و خیز نداره، یعنی سطح انرژی رو ثابت نگه میداره. اما زمانی که شما غذایی رو که شاخص گلیسمی بالایی داره مصرف میکنید یک افزایش ناگهانی در قند خون شما اتفاق میفته. در این هنگام غده پانکراس انسولین بیشتری تولید میکنه که اونو پایین بیاره، به این شکل که گلوکوز موجود در خون رو به سمت بافت‌ها میبره تا به عنوان چربی ذخیره بشن و موقع لزوم به انرژی تبدیل کنه. در برخی اوقات این انسولین آزاد شده که نمیتونه گلوکوز رو به بافت‌ها منتقل کنه و در خون میماند که باعث میشه دوباره انسولین آزاد بشه و این در بدترین شرایط به جایی میرسه که هم گلوکوز و هم انسولین در خون بالا باشه و مقاومت به انسولین اتفاق میفته. مقاومت به انسولین با بسیاری از بیماری ها در ارتباط از جمله دیابت نوع 2، چاقی، فشار خون بالا، سکته مغزی و بیماری های قلبی است. شواهد زیادی وجود داره که ثابت میکنه تغذیه با غذاهایی که شاخص و بار قندی پایینی دارن نه تنها خطر ابتلا به دیابت رو کاهش میده، بلکه میتونه اون رو تحت کنترل در بیاره و سطح قند خون رو کنترل بکنه و مقاومت به انسولین رو کاهش بده. با کربوهیدرات هایی با شاخص پایین سطح انسولین پایین نگه داشته میشه و این باعث میشه چربی راحت تر بسوزه و کمتر ذخیره بشه.
همینطور تحقیقات ثابت کرده که با رعایت رژیم غذایی سالم و مصرف مواد غذایی با شاخص گلیسمی پایین میتونه دیابت نوع اول و دو و سطح قند خون رو مدیریت کرده و سطح کلسترول خون و مقاومت به انسولین رو پایین بیاره و خطر ابتلا به دیابت طولانی مدت رو کاهش بده. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو با دیگران به اشتراک بگذارید، اون رو لایک کنید و از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.